درود بر شما همراهان گرامی. در اینجا من بخش دوم کتاب ریکی نیروی شفابخش برای فکر، بدن و روان نویسنده چارمیان وینسر رو براتون میخونم. در صفحات بعد 16 حرکت دست را ملاحظه میکنید که بهترین درمان برای کل بدن هستند. سر، حرکت 1، صورت. نوک انگشتان روی خط پیشانی، یعنی بالاترین قسمت پیشانی. اولین حرکت دست چشمها، بینی، سینوسها، فک بالایی، پیشانی و لب‌های جلوی مغز را می‌پوشاند. کار غده‌های صنوبری و هیپوفیز، تالاموس و هیپوتالاموس را تنظیم می‌کند و برای رفع اختلالات چشمی، سینوسی و همچنین سردرد، فشار عصبی، سکته مغزی، سرماخوردگی و آنفولانزا مفید است. حرکت 2، اطراف سر. نوک انگشتان دو دست روی فرق سر یکدیگر را لمس می کنند. دومین حرکت دست دو نیمکره راست و چپ مغز و سیستم غده‌ای را در بر می گیرد. کمک می کند تا تعادل بین دو نیمکره مغز برقرار شود. روی مشکلاتی از قبیل سکته مغزی، میگرن، سردرد و صدمات مغزی مؤثر است و به کارهای فکری و جسمی و همچنین سیستم عصبی کمک می کند. حرکت 3 الف، پشت سر. شستها همدیگر را لمس می کنند. این حرکت دست پوسته مغزی، مخچه، ساقه مغز و سیستم غده‌ای را در بر می گیرد. به سکته مغزی، میگرن، صدمات مغزی و سیستم عصبی کمک می کند. همچنین آرامبخش احساسات است. حرکت 3B، روش دیگری برای پشت سر. از بین این دو حرکت هر کدام که برای شما راحت تر است انجام دهید. بعضی از متخصصان میگویند که حرکت 3 الف از تعادل بین دو نیمکره مغز حمایت می کند و حرکت 3B بر وظایف مختلف پوسته مغزی و مخچه مؤثر است. حرکت‌های مربوط به سر باعث می‌شوند تا خون در مغز بهتر گردش کند. فشار وارد شده بر سر را تسهیل می‌دهند و موجب آرامش می‌شوند. حرکت 4، گوش‌ها و فک‌ها. نوک انگشتان روی گوش‌ها. حرکت 4، گوش‌ها، لوله استاش، دندان‌ها، دهان و لثه‌ها را در بر می‌گیرد. به شنوایی کمک می‌کند و عفونت گوش، دهان و حلق را کنترل می‌کند. قسمت جلوی بالاتنه. حرکت 5، گردن و غده تیموس. یک دست روی گردن و دست دیگر درست زیر آن. این حرکت دست حلق، حنجره، مری، نایچه، تیروئید، پاراتیروئید، تیموس و لنف را می پوشاند و به مشکلات حلقی، متابولیزم، وزن، سطح انرژی بدن، جذب کلسیم، برونشیت، فشار عصبی، سیستم ایمنی و عصبی کمک می کند. حرکت 6، ترقوه ها. دست ها روی استخوان‌های ترقوه. این حرکت ترقوه ها، دنده ها، شانه ها و نوک شش ها را می پوشاند و به صدمات و گرفتگی شانه ها و تنفس کمک می کند.
حرکت 7. قفسه سینه، پستانها و قلب در زنان. هر دست را روی یک پستان بگذارید یا هر دست را به دور هر پستان حلقه کنید. حرکت 7 قلب، ششها، دنده ها و لنف را می پوشاند و به گردش خون، بیماری های قلبی، تنفس، شیرسازی و تعادل هورمون های زنانه کمک می کند. حرکت 7 الف، قفسه سینه و قلب آقایان. هر دست روی یک طرف سینه. حرکت 7 ب، قلب. بعضی از مردم به خصوص خانم ها ترجیح می دهند که قلب را جداگانه درمان کنند. مردم بیشتر گرایش دارند تا دستهایشان را وسط قفسه سینه بگذارند به جای اینکه آنها را سمت چپ قرار دهند، زیرا چاکرای قلب در وسط بدن است، محلی که جایگاه عشق و تسکین دهنده انسان است. حرکت 8 بالای شکم. 8مین حرکت دست قسمت پایینی ششها، کبد، طحال، معده، لوزالمعده، کیسه صفرا، شبکه خورشیدی، عصب واگ و عمده رگ‌های خونی را در بر می‌گیرد. به کاهش شوک و فشار عصبی، عفونت، دیابت و اختلالات خونی و معدی کمک می‌کند و در دفع سموم نیز مفید است. حرکت 9 میانه شکم. حرکت 9 روده ها را شامل می شود. به هضم و جذب مواد غذایی کمک می کند و هنگام ابتلا به عفونت های ناشی از قارچ کاندیدا، التهاب دیورتیکول، التهاب روده بزرگ و دیگر مشکلات روده‌ای مفید واقع می شود. حرکت 10 پایین شکم و اندام تناسلی. حرکت 10 قسمت های پایین تر، روده های کوچک و بزرگ، مثانه، رحم، تخمدان ها، لوله های رحم، لوله های فالوپ، محبل و غده پروستات را پوشش می دهد و برای مشکلات روده‌ای، محبلی، ادراری و اختلالات تناسلی مردانه و زنانه مانند بی‌نظمی در قاعدگی بسیار مفید است. اگر مشکل تناسلی یا ادراری دارید، می توانید حرکت دیگری را نیز انجام دهید. یک دست را بر استخوان شرمگاهی و دست دیگر را بالای اندام تناسلی بگذارید. قسمت پشت بالاتنه. حرکت 11 پشت گردن. 11مین حرکت پشت گردن و ستون فقرات را شامل می شود. بهتر است که انگشتان روی ستون فقرات یکدیگر را لمس کنند. این حرکت فشار عصبی وارد شده بر گردن و ستون فقرات را کم می کند و کشیدگی عضلات گردن و شانه ها را از بین می برد. در تسکین سردرد هم می تواند مفید باشد. حرکت 12 شانه ها از ناحیه جلو. این حرکت نشان می دهد که آرنج ها هم می توانند در همین حالت درمان شوند. همچنین می توان به جای آرنج بالا یا پایین دست را با دست آزاد خود درمان کرد. حرکت 12 الف شانه چپ. حرکت 12 ب شانه راست. این حرکت شانه ها، استخوان های کتف و بالای دنده ها را پوشش می دهد و برای رفع گرفتگی شانه ها مؤثر است. این حرکت بالای ششها را هم شامل می شود. برای اجرای این حرکت دست راست را روی شانه چپ و دست چپ را روی شانه راست بگذارید.
حرکت 13. پشت قلب. حرکت 13 پشت قلب ششها، دنده ها و ستون فقرات را شامل می شود. کشیدگی ستون فقرات را از بین می برد. فعالیت قلب را بهبود می بخشد و به رفع مشکلات تنفسی کمک می کند. حرکت 13 الف. روش دیگری برای پشت قلب. این حرکت پیشتر متوجه ششها و دنده هاست. از این دو حرکت هر حرکتی را برای شما راحت تر است انجام دهید. حرکت 14 دنده های پایینی. حرکت 14 دنده های پایینی، ستون فقرات، پایین ششها، کلیه ها، غده های فوق کلیوی و پشت معده، طحال، کبد، کیسه صفرا و لوزالمعده را شامل می شود. این حرکت در کاهش شوک و فشار عصبی و مشکلات مربوط به کلیه ها، ستون فقرات، دنده ها و ششها مؤثر و همچنین مکمل حرکت 8 است. غده های فوق کلیوی وظایف متعددی را بر عهده دارند، به طوری که انجام این حرکت هم برای بهبود ورم مفاصل، آرتروز و هم سردرد مفید است، در حالی که آرتروز و سردرد هیچ شباهتی به هم ندارند. حرکت 15 کمر. این حرکت قسمت‌های کمری ستون فقرات، لگن، روده ها، میزنای و باسن را پوشش می‌دهد. به کاهش گرفتگی کمر و غضروف بین استخوان‌های خاجی و تهیگاهی و همچنین به چرخش باسن و لگن کمک می‌کند و درد عصب نشیمنگاهی، سیاتیک و مشکلات روده‌ای را کاهش می‌دهد. حرکت 16 پایین ستون فقرات. حرکت 16 عصب سیاتیک، استخوان خاجی، دنبالچه، لگن، باسن، راست روده و مقعد را شامل می شود و به کاهش درد بواسیر، سفتی استخوان خاجی و دنبالچه و همچنین چرخش لگن و باسن کمک می کند. در عین حال اندامهای تناسلی و ادراری را نیز درمان می کند. حرکت 16 الف. پایین ستون فقرات. حرکت مشابه دیگری است که بیشتر مربوط به استخوان خاجی و دنبالچه، راست روده و مقعد است. یک دست از عرض روی استخوان خاجی و دست دیگر از طول روی دنبالچه قرار می گیرد. حرکات دست، شخصی روی شخص دیگر. بعد از مدتی شما دوست دارید مهارت‌های جدیدی را که در زمینه ریکی به دست آورده اید روی خانواده و دوستانتان امتحان کنید. آنها درباره ریکی چگونه فکر می‌کنند؟ چه احساسی خواهند داشت؟ آیا آنها را شفا می‌دهد؟ آیا احساس بهتری را در آنها به وجود می‌آورد؟ اینها همگی افکار طبیعی و نگرانی‌های متداولی هستند که در ریکی مرحله 1 وجود دارند. به همین دلیل به اطمینان خاطر و اظهار نظرهای مثبت مردم و کمی هم موفقیت و پیروزی نیاز دارید. چند ماه بعد از اینکه ریکی را یاد گرفتم، اتفاق غیر مترقبه و لذت بخشی برای من و یکی از دوستانم که سنش از من بیشتر است روی داد. او به طرز بدی زمین خورده و پایش به شدت پیچ خورده بود و درد زیادی داشت. از او پرسیدم می‌خواهی به پایت ریکی بدهم؟ با موافقت او کارم را روی پایش شروع کردم و دستانم را به قسمت‌های پایین پایش نیز نزدیک کردم. کاملا گیج شده بودم چون ناگهان هیجان زده شد و فریاد زد میتوانم انگشتان پایم را تکان دهم. سالها بود که انگشتان پایش به شدت سفت شده بودند و نمیتوانست آنها را تکان دهد. او از بهبودی انگشتانش بیشتر از پایش خوشحال بود، ولی
پایش هم درد کمتری داشت و به سرعت شفا یافت. زمانی که در حال یادگیری ریکی هستید ممکن است تصور کنید که برای انتقال آن حتما باید تلاش کنید، در حالی که باید این حقیقت را بپذیرید که ریکی خود به خود و بدون هیچ گونه تلاشی منتقل می شود. هرچه بیشتر سعی کنید بیشتر سد راه آن می شوید. آن را آزاد بگذارید و به آن اطمینان کنید. وقتی که از ریکی روح خود یا خواستگاهی غیر مادی طلب کمک می کنید، فقط نیاز خود را بیان کنید. اجازه دهید تا بقیه کار را ریکی انجام دهد. اگر نگران باشید افکار مختلفی در مغزتان موج میزند. سعی کنید که آنها را در درون خود بیابید و از خود دور کنید. با این کار ممکن است راههایی را برای حل مشکلتان پیدا کنید. وقتی که ریکی را به خود یا دیگران منتقل می کنید، گرما یا سوزش خفیفی را در دستانتان حس می کنید. معمولاً ریکی 1 یا 2 دقیقه در دستانتان جریان خواهد داشت تا زمانی که احساس کنید در حال متوقف شدن است یا دریابید که دستانتان سرد شده است. شما برای مدتی در این باره شک خواهید کرد تا اینکه با این احساس عادت کنید. ظرف 1 یا 2 هفته تا حدودی به اطمینان می‌رسید. هرچه بیشتر تمرین کنید بیشتر با آن آشنا می‌شوید. اگر استاد شما گروه تقسیم کار در اختیار داشته باشد یا همشاگردی هایتان بخواهند چنین گروهی را تشکیل دهند، می توانید مهارت‌های جدید و پایه‌ای خود را در محیط سالم و خوبی به کار گیرید. موفقیت‌ها و نگرانی‌های خود را در میان بگذارید. سوال‌هایتان را مطرح و همان زمان نیروی ریکی را نیز دریافت کنید. معالجه تمام بدن. یکی از مسائلی که باید بدانید این است که چرا معالجه را باید روی تمام بدن انجام داد. ریکی سعی می کند تا عامل بیماری و همچنین علائم آن را از بین ببرد. عامل بیماری ممکن است جسمی باشد، مانند رژیم غذایی نامناسب، یا روحی باشد، مانند فشار عصبی، یا ممکن است از نبود تعادل در بخش دیگری از بدن سرچشمه بگیرد، مانند ضربات ناگهانی که به سر یا گردن وارد می شود که در این وضعیت باید کل ستون فقرات و سر را درمان کرد. پزشکان اصطلاحی دارند به نام درد ساری، سرایت کننده، یعنی اینکه درد در یک قسمت از بدن به مشکل موجود در قسمت دیگری از بدن مربوط باشد. مثلا دردی که در قسمت بالای دست احساس می شود ممکن است نشانه مشکل قلبی باشد، ولی عامل سردرد را به راحتی نمی توان تشخیص داد. سردرد ممکن است بر اثر گرفتگی گردن، عفونت، مشکلات کلیوی، قاعدگی یا حتی مشکلات مربوط به پا به وجود آید که البته اینها فقط تعداد کمی از علتهای موجودند. ریکی تلاش می کند تا کل سیستم انرژی بدن را هماهنگ کند. مثلا در سیستم درونریز بدن اجزای مختلف بر یکدیگر تأثیر می گذارند. درمان غده‌های فوق کلیوی که بر فشار عصبی مؤثر است فقط بخشی از درمان است. هیپوفیز و هیپوتالاموس نقش عمده‌ای در اعمال و وظایف غده‌های فوق کلیوی بازی می‌کنند. وقتی که به مشکل این غده‌ها رسیدگی می‌کنید، غده‌های دیگر هماهنگی بیشتر پیدا می‌کنند. کل بدن، استخوان‌ها، ماهیچه‌ها، غضروف‌ها و غیره آرامش پیدا می‌کنند و تنش‌ها از بین می‌روند. مغزتان آرام می‌گیرد و روحتان پرواز می‌کند. وقتی ریکی می‌دهید، نیرو از چاکرای فرق سرتان جریان پیدا می‌کند، به قلبتان می‌رسد و از دستانتان خارج می‌شود. بنابراین هر موقع ریکی می‌دهید،
در مرتبه اول آن را دریافت می کنید. مثلا می توانید تصور کنید که انتقال آن تا چه حد لذت بخش است. سر، حرکت 1، دستها روی صورت. انتهای هر دو دست خود را روی خط پیشانی قرار دهید. صورت بسیار حساس است، بنابراین باید دستها را آرام آرام به آن نزدیک کنید. از فشار آوردن به بینی، مختل کردن تنفس و تحریک بپرهیزید. حرکت 1 الف، دستها با فاصله از صورت. بسیاری ترجیح می دهند که برای درمان صورت دستها را با فاصله 1 یا 2 اینچ بالای صورت نگه دارند. به این ترتیب از ایجاد هر گونه ناراحتی در شخص جلوگیری می شود. ولی کاملا مواظب باشید که دستهایتان تصادفاً صورت را لمس یا تحریک نکند. حرکت 2 بالا و اطراف سر. انتهای کف دستها را بالای سر قرار دهید. نوک انگشتان باید بالای گوش باشند. چرخاندن سر. شخص تحت درمان ممکن است در این زمان به آرامش کامل رسیده باشد یا حتی به خواب رفته باشد. تصاویر زیر نشان می‌دهند که چگونه باید سر را با کمترین ایجاد ناراحتی بچرخانید. از کشیده شدن موها جلوگیری کنید. طریقه اجرا با دست راست. حرکت الف، دست راست خود را روی شقیقه چپ قرار دهید و سر او را به آرامی به سمت راست بچرخانید. حرکت ب، دست چپ خود را زیر سرش بگذارید. حرکت پ، دست راست خود را روی شقیقه راست شخص بگذارید. حرکت ت، سر او را به سمت چپ بچرخانید. حرکت س، دست راست خود را زیر سرش بگذارید. حرکت جیم، بگذارید سر او با آرامش کامل روی دو دستانتان قرار گیرد. طریقه اجرا با دست چپ. من دست چپ هستم و به خوبی می‌دانم که اجرای راهکارهای افراد راست دست و تلاش برای معکوس کردن آنها چقدر گیج کننده است. حرکت الف، دست چپ خود را روی شقیقه راست شخص قرار دهید و سر او را به آرامی به سمت چپ بچرخانید. حرکت ب، دست راست خود را زیر سرش بگذارید. حرکت پ، دست چپ خود را روی شقیقه چپ شخص بگذارید. حرکت ت، سر او را به سمت راست بچرخانید. حرکت س، دست چپ خود را زیر سرش بگذارید. حرکت جیم، بگذارید سر او با آرامش کامل روی دو دستانتان قرار بگیرد. قسمت جلوی بالاتنه. حرکت س، پشت سر. با کف دستهای خود سر را با دقت نگه دارید، طوری که انگشتان 1 یا 2 اینچ از گردن را بپوشانند. دستها باید یکدیگر را لمس کنند. حرکت 4، گوشها و فک. دستها را به آرامی از پشت سر خارج کنید و روی گوشها و فک قرار دهید. مراقب باشید که موها را نکشید و سر را با حرکت ناگهانی تکان ندهید.
کف دستها گوشها را می پوشانند و انگشتان میانی در امتداد خط فک قرار می گیرد. نزدیک کردن دستها به گردن و گلو. گلو نقطه حساسی است و بهترین روش این است که درمان را با 1 یا 2 اینچ فاصله از آن انجام دهید. بنابراین حرکت‌های مربوط به گردن و گلو از هم جدا هستند. از تماس دست یا لباستان با صورت شخص در حرکت‌های 5 و 6 الف خودداری کنید. حرکت 5 الف. سر را به آرامی بچرخانید. حرکت 5 ب. یک دست را زیر گردن بگذارید. حرکت 5 پ. سر را به وسط برگردانید و دست دیگر خود را بردارید. حرکت 5 ت. شست و انگشت اول خود را بالای چانه حلقه کنید. بقیه انگشتان بالای گلو حلقه می شوند. حرکت 5 س. گردن و گلو. این تصویر حرکت نهایی را به وضوح از سمت چپ بدن نشان می دهد. می توانید برای استراحت دستانتان آنها را روی بالش بگذارید. مواظب باشید که طی اجرای حرکات 5 الف تا 5 س موها کشیده نشوند. حرکت 6 پایین گردن. انتهای کف دستهایتان روی خط پایین گردن قرار می گیرند و 2 دستانتان یکدیگر را لمس می کنند. حرکت 6 الف. ترقوه ها. دستها روی استخوان‌های ترقوه قرار می گیرند. حرکت 6 ب. روش دیگری برای ترقوه ها. در صورت تمایل می توانید درمان استخوان‌های ترقوه و پایین گلو را از یک طرف بدن انجام دهید. در حرکت 6 ب و حرکت‌های بعدی که بر جلوی بدن انجام می شوند، دستانتان حتما باید در وسط بدن یکدیگر را لمس کنند. حرکت 6 پ. تیموس و بالای قفسه سینه. حرکت 7 الف. قلب و ششها در آقایان. حرکت 7 ب. قلب، ششها و پستانها در خانمها. دستانتان را با 1 یا 2 اینچ فاصله از بدن نگه دارید. حرکت 7 پ. قلب. بسیاری به خصوص خانم‌ها ترجیح می‌دهند که درمان قلب را جداگانه انجام دهند. حرکت 8 شکم. دستها پایین دنده‌ها و معده را می‌پوشانند. در تمام حرکات دست که به این شکل از عرض انجام می‌شوند، دستها باید یکدیگر را لمس کنند. در اینجا به وضوح می‌بینید که نوک انگشتان دست چپ انتهای کف دست راست را لمس می‌کنند. حرکت 9. قسمت‌های بالایی روده ها. دستها دقیقاً زیر میانگاه قرار می‌گیرند. حرکت 10 الف. قسمت‌های پایینی روده ها و اندام تناسلی خانم ها.
دستها پایین شکم درست بالای استخوان شرمگاهی قرار میگیرند. حرکت 10B، قسمت‌های پایینی روده ها و اندام تناسلی آقایان. وقتی که درمان به وسیله خانمی روی مردی انجام می شود، دستها معمولاً 1 یا 2 اینچ از بدن فاصله می گیرند. قسمت پشت بالاتنه. روش دیگری برای پشت سر. گاهی ممکن است تمایل داشته باشید که درمان پشت سر را زمانی انجام دهید که شخص صورت خود را روی بالش گذاشته باشد. حرکت 11، پشت گردن. هر دو دست پشت گردن قرار می گیرند و روی ستون فقرات یکدیگر را لمس می کنند. حرکت 12، شانه ها. دست ها روی استخوان های شانه قرار می گیرند. حرکت 12 الف، روش دیگری برای پشت گردن و شانه ها. این حرکت و حرکت 13 را می توان از کنار بدن انجام داد. حرکت 13، پشت قلب، ششها و دنده ها. دست ها مانند حرکت 12 الف از عرض روی بدن هستند. اطمینان حاصل کنید که دست ها در وسط بدن یکدیگر را لمس می کنند. حرکت 14، پایین دنده ها. دست ها دقیقاً بالای کمر قرار می گیرند. حرکت 16، کمر. دست ها از عرض روی لگن قرار می گیرند. حرکت 16 الف، لنبرها. اطمینان پیدا کنید که دستهایتان در وسط بدن روی استخوان خاجی به یکدیگر می رسند. حرکت 16B، استخوان خاجی و دنبالچه. حرکت مشابه دیگری که بیشتر بر راست-روده و ستون فقرات تأثیر می‌گذارد. اطمینان حاصل کنید که دست‌هایتان در حرکت‌های 12 الف تا 16 الف در وسط بدن به یکدیگر می‌رسند. این حرکت‌ها همگی مربوط به ستون فقراتند. حرکات دست گروهی. اگر 7 جفت دست همزمان حرکت‌های مختلف را روی شما اجرا کنند، عالی‌ترین نتیجه درمانی ریکی حاصل می‌شود. به طرق گوناگون می‌توانید از این شیوه درمانی بهره‌مند شوید. یکی از راه‌های رایج به کارگیری یک گروه تقسیم کار است. بسیاری از استادان گروهی به منظور تقسیم کار دارند. برای کسانی که بار اول می‌خواهند ریکی را دریافت کنند، درمان گروهی تجربه بسیار خوبی خواهد بود و آنها می‌توانند تمام سوالات خود را مطرح کنند. هرچند وقت یک بار همایش‌هایی با موضوع ریکی با حضور جمعی از استادان و کارآموزان سراسر کشور برگزار می شود که طی آن به تبادل نیروی ریکی و گفتگو درباره مشکلات و یافته‌های جدیدشان می پردازند. اولین تجربه شما از ریکی ممکن است در مکانی صورت گیرد که روش آن را به عموم نشان می دهند. در آنجا معمولاً اتاقی وجود دارد که چندین نفر با هم حرکت‌های دست را روی شما انجام می‌دهند یا
اولین تجربه شما از ریکی گروهی ممکن است همان کلاس آموزش ریکی مرحله اول باشد. در هر جایی ریکی به شما منتقل شود، در میابید که قادر نیستید برای 1 یا 2 دقیقه از تخت پایین بیایید مگر اینکه کسی فن هوشیاری را روی شما به کار ببرد و شما را از حالت خلسه خارج کند. افراد تازه کار باید زیاد تمرین کنند. آیا ریکی تاثیرگذار خواهد بود؟ آیا دستانم گرم هستند؟ این سوالاتی اجتناب ناپذیرند که در ذهن مبتدی به وجود می آید. اجرای ریکی گروهی در کلاس و بعد از آن حامی بسیار خوبی برای شماست تا تردیدها، ترسها و موفقیت‌های آغازین را تجربه کنید. بسته به تعداد افراد گروه، بدن بین گروه تقسیم می شود و هر کسی مسئولیت بخشی از آن را بر عهده می گیرد. مطمئنم که در محیط کلاس هر کسی دور تخت می چرخد و روی حرکت‌ها و بخش‌های مختلف کار می کند. در صفحات بعد 2 روش برای تقسیم کار نشان داده شده است. جلوی بدن، دستها به شکل چسبیده به هم. حرکت 1، صورت و بالای قفسه سینه. 2 نفر روبروی هم میشینند در حالی که دستهایشان روی استخوان جناب یکدیگر را لمس می کنند. حرکت 2، فرق سر، قفسه سینه و پستانها. دستها پستانها را لمس می کنند ولی نه نوکشان را. این حرکت گروهی زمانی آرام بخش است که شخص تحت درمان آگاهی داشته باشد که افراد گروه می خواهند روی پستانهایش کار کنند. حرکت 3، پشت سر، بالای شکم، دنده های پایینی، معده و میانگاه. حرکت های 1 تا 4 کاملا قسمت جلوی بالا تنه را در بر می گیرد. حرکت 4، گوشها و فک، پایین شکم، روده ها و اندام تناسلی ادراری. اجرای این حرکت گروهی روی بدن مردها هیچ ایرادی ندارد و کاملا درست است. پشت بدن، دستها چسبیده به هم. در این گروه تصمیم گرفتن کسی که روی سر کار می کند کمی پایینتر روی قسمت پشت قلب نیز کار کند. حرکت 5، سر، گردن و دنده های پایینی. 2 نفر روبروی هم می نشینند و بر قسمت بالای کمر کار می کنند. دستهای آنها باید در وسط بدن با هم تماس داشته باشند. حرکت 6، پشت گردن، کمر و لگن. دستان شخصی که بالای تخت است به قسمت فوقانی بالاتنه حرکت کرده است. در همین زمان 2 نفر دیگر روی قسمت‌های کمر کار می کنند. حرکت 7، الف، لنبرها. نادرست. دستها روی ستون فقرات در تماس نیستند. حرکت 7b، لنبرها. درست. دستهایتان حتما باید کاملا روی ستون فقرات باشند. جلوی بدن، دستها جدا از هم. این گروه تصمیم گرفته است که نفر بالای تخت فقط روی سر کار کند و نفر میانی روی قسمت فوقانی بالاتنه و نفر سوم به درمان میانگاه تا پایین شکم بپردازد.
حرکت 1. صورت، بالای قفسه سینه و میانگاه. 2 نفری که مشغول درمان بالاتنه هستند حرکات دستهایشان را عرض انجام می‌دهند. دستهای هر کدام از آنها در وسط بدن با یکدیگر تماس دارند. حرکت 2. بالا و اطراف سر، قفسه سینه، پستانها و قسمت‌های بالایی روده ها. دستها را باید با 1 یا 2 اینچ فاصله از پستانها نگه دارید، مگر اینکه با یکدیگر به خوبی آشنا باشید. حرکت 3. گوشها و فک، شکم، قسمت‌های پایینی روده ها و اندام تناسلی. با توجه به اینکه اشخاص زیر نظر استادان مختلفی دوره می‌بینند، در هنگام اجرای ریکی به صورت گروهی ممکن است تفاوت‌های جزئی در حرکات دست‌هایشان دیده شود. کسی که وظیفه درمان قسمت‌های پایینی روده ها را بر عهده دارد، دست‌هایش را به شکل 7 قرار می‌دهد. پشت بدن، دست‌ها جدا از هم. گروه تصمیم گرفته است که نفر بالای تخت کمی پایین‌تر روی شانه‌ها کار کند. نفر میانی به درمان پشت قلب تا کمر و نفر سوم به درمان پایین کمر بپردازد. حرکت 4. گردن، قلب و کمر. توجه داشته باشید که هر 2 دست روی گردن باشند. با این حرکت به راحتی میتوان همه گردن را گرفت. حرکت 5. پشت گردن، دنده های پایینی و لنبرها. بعضی از استادان به کارآموزان خود توصیه می کنند که درمان را طی زمانی مشخص انجام دهند، مثلا 2 دقیقه برای هر حرکت، ولی به طور کلی همه با سرد شدن دستهایشان وضعیت دست خود را تغییر می دهند. اگر کسی تمام حرکات دست خود را پیش از دیگران تمام کند، بقیه باید حرکت بیشتری انجام دهند. ممکن است کسی که روی سر کار می کند درمان قسمت خارجی شانه ها را نیز انجام دهد. نفر میانی ممکن است درمان ششها و قلب را از یک طرف انجام دهد، یا در صورتی که فاصله گردن تا کمر شخص زیاد باشد ممکن است دستها را در وضعیت دیگری از پایین دنده ها تا کمر قرار دهد. نفر سوم ممکن است از یک طرف روی مفاصل باسن کار کند. حرکت 6. شانه ها، کمر، استخوان خاجی و دنبالچه. کسی که بر قسمت تحتانی بالاتنه کار می کند از حرکت تی استفاده می کند. یک دست از عرض روی استخوان خاجی و دست دیگر در امتداد ستون فقرات بالای دنبالچه. در اینجا بخش دوم کتاب ریکی، نیروی شفابخش برای فکر، بدن و روان به پایان میرسد. امیدواریم از این بخش لذت برده باشید و همینطور لایک و کامنت های خودتون رو قرار بدید و همینطور برای دوستان خودتون ارسال کنید. تا درودی دیگر، بدرود.